13 آبان ماه روز ملی مبارزه با استکبار جهانیه. ما وقتی میگیم مرگ بر آمریکا، با مردم آمریکا مشکلی نداریم. مردم آمریکا هم مردمی هستن مثل همه مردم دنیا. مرگ بر آمریکا یعنی مرگ بر اون بمب اتمی که انداختن توی ژاپن، یعنی مرگ بر حملات توکسینی که در ویتنام انجام دادن، بزرگترین حمله شیمیایی در تاریخ که هنوزم بچهای اونجا معلول به دنیا میان. مرگ بر آمریکا یعنی مرگ بر اون سیاستایی که باعث کشتار 1 میلیون آدم توی عراق شد، فقط به بهانه پیدا کردن سلاح کشتار جمعی که در نهایت چیزی هم وجود نداشت. مرگ بر اون اقداماتی که افغانستان رو به یک کشور درجه چندم تبدیل کرد. مرگ بر اون سلاح‌های شیمیایی که تو 8 سال دفاع مقدس ما جوونا و مردممون رو به چه روزی انداختن. مرگ بر آمریکا یعنی مرگ بر داعش، یعنی مرگ بر استکبار، مرگ بر بچه کشی، مرگ بر ظلم و ستم و قلدری. پس مرگ بر آمریکا.